و درود خدمت همه شما عزیزان. با نهمین ویدیو از سری آموزش اکسل در خدمت شما هستم. در این ویدیو به دو دستور منطقی AND و OR میپردازیم. قبلا حتما دیدین که دو دستور if و if رو در ویدیوهای قبلی به شما آموزش دادم. این دو دستور شرطی هستن و میتونن با اون دستورها و خیلی دستورهای دیگه اکسل ترکیب بشن. در واقع شما اگر در اکسل به مسئله برمیخورید که مثلا اگر فلان اتفاق و فلان اتفاق داشته باشید و میخواین اگر این دو همزمان با هم دیگه روی داد، اون وقت اکسل فلان کار رو برای شما انجام بده، این دستور AND به کار شما میاد. و همینطور اگر که برعکس حالت قبلی میخواین یکی از این حالت ها هم که براتون اتفاق افتاد اکسل کار خاصی رو براتون انجام بده، دستور OR رو خواهید داشت که توی این ویدیو به طور کامل با مثال براتون شرح میدمش. اگر به تازگی با اکسل آشنا شدین، من به شما پیشنهاد میکنم که حتما به پلیلیست ما مراجعه کنید که لینکش رو در انتهای ویدیو قرار میدم و تمام این آموزش اکسل رو از ابتدا تا انتها نگاه کنید، چون من اینا رو به یه ترتیب منطقی برای کسایی که هیچ آشنایی با اکسل حتی در حد صفر ندارن تا ویدیویی که در آینده براتون میذارم سطح حرفه‌ای تولید میکنم. موفق باشید. سلام و درود خدمت شما همه عزیزان. توی آموزش‌های قبلی دو تا دستور if و if رو به شما آموزش دادم که توی بخش فرمولاس اگر که شما بیاین تو بخش لاجیکال یا همون فانکشن های منطقی وقتی کلیک میکنید میبینید که if و if شامل این بخش میشدن که یه سری دیگه دستورات ما توی این بخش داریم. با توجه به که AND و OR استفاده بیشتری دارن، من فعلا تو این جلسه این دوتا هم به شما آموزش میدم. حالا اونای دیگه هم بر حسب نیاز در آینده خدمتتون توضیح خواهم داد. اول مجدد یادآور میشم که AND و OR که حالا شکل ساده اون رو اینجا براتون آوردم خودشون یه تابع مستقل هستن، اما اگر اینا به تنهایی به کار برده بشن یه خروجی دارن، یا ترو یا فالس، یعنی حالت درست بودن برقرار بودن اون شرط ها و فالس هم که برقرار نبودن اون چیز. حالا چیزی که از مثل همه زبان برنامه نویسی و مثلا منطق معمولی که شما بخواید در نظر بگیرید، AND یعنی چی؟ یعنی وقتی که همه شرط ها چه دو تا باشه چه n تا شرط باشه توش برقرار باشه برای ما ترو رو برمیگردونه، یعنی میگه نتیجه اوکیه. ولی اگر یکی از اونها هم برقرار نباشه فالس رو به ما برمیگردونه و میگه نتیجه اشتباهه. اما OR اسمش رو خودشه دیگه، یعنی یا برعکس اونه. اگر حتی یکی از این شرطایی که شما در واقع براش اعمال کردین برقرار باشه ترو رو برمیگردونه، و اگر که همه اون شرط ها در واقع برقرار نباشه اون موقع برای شما فالس برمیگردونه. خب من اینو حالا روی مثال بهتون نشون میدم. اول اینکه ما یه آزمایش نمونه مثلا از آزمایش خون رو آوردیم که هموگلوبین برای آقایون برای اینکه در حد سالم باشن حد پایینش 14 باید باشه و حد بالا 16. حالا آزمایش‌های مختلف ممکنه یه ذره این معیارا رو بالا پایین بذارم، ما برای تست داریم، یعنی فرق برامون نداره، جنبه پزشکی نداره اینجا. خانم هم حد پایینش 12 و حد مجاز بالاش باید 16 باشه. خب همونطور که گفتیم AND وقتی اوکی میشه ترو میشه که دوتا شرط برقرار باشه. من اینجا توی فرمولا بار تایپ میکنم مساویه AND، میگه چی؟ میگه لاجیکال اول رو بعد از پرانتز میگه بعد وارد کنیم. لاجیکال اول میگیم که جنسیت میخوایم بگیم در واقع زن یا مرد، ما الان میخوایم مرد مثال بزنیم. خونه اول مثلا مد نظرم انتخاب میکنم، میزنم اگر این مساوی بود با کوتیشن باز مرد، ها این شرط اولمون ویرگول رو میزنم. حالا میگه شرط دومتون چیه و میگم اگر که هموگلوبینش سلولش انتخاب میکنم، اینجا گفتیم بالاتر از 14 طبیعیه دیگه، بالاتر از در واقع 14 بود
به ما ترو بده که اینجا منظور ما سالم بودن. حالا فقط میخوام نحوه کار فرمول رو نشون بدم. وقتی اینتر کردم میکنه شد فالس، چون این برقرار نبود دیگه. این هموگلوبین 10 زیر 14. حالا من اگه اینو بکنم 15 اون میشه ترو. اوکی، اینو برگردونم. حالا میخوایم اور رو مثال بزنیم. من همین کار رو مجددا انجام میدم تا شما تفاوت رو ببینید. مساویه با اور پرانتز باز، میگه شرط اول رو بزنید. ما دوباره میگیم شرط اول این جنسیت مساوی با مرد و همون لاجیکال دوم. دوباره ما اینو عین همون قبلیه میزنیم دیگه. میزنیم این بزرگتر است همون 14 که حد مجاز هست. ولی این سری میبینید ترو آورد، یعنی درسته که شرط اول برقرار بود مرد بود، ولی شرط دوم با اینکه برقرار نبود و هموگلوبین کمتر از حد سالم بودن بود و ما ترو رو داد. فرق اند و اور دقیقا در مثال بهتون نشوندم همینه. حالا مهم نیست این شرط 10 تا باشه 100 تا باشه، اینطوری کار میکنه که حالا اینا خودش معمولا این دستورات یه جاهای کاربرد داره به این شکلی که ما آوردیم، ولی معمولا کاربردشون به صورت ترکیبیه. حالا با ایف یا خیلی دستورات دیگه همزمان اینا رو ترکیب میکنن تا نتیجه مد نظر رو بگیریم که ما الان در مثال بهتون نشون میدم. دوستان قبل از اینکه ادامه آموزش رو داشته باشیم، برای اینکه افراد بیشتری بتونن توی یوتیوب به این ویدیوها دسترسی پیدا کنن، حتما این ویدیو رو لایک بکنید. اگر سوالی دارید حتما در قسمت کامنت ها بگذارید تا من بهشون پاسخ بدم، و اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردیم حتما این کار رو انجام بدید و زنگوله رو حالت آل قرار بدین تا به محض تولید ویدیوهای جدید بتونید به اونها دسترسی داشته باشید. میریم ادامه آموزش رو داشته باشیم. خب ما در واقع میخوایم با این دستورات ترکیبی اینجا برای ما محاسبه کنه و بگه وضعیت این فردی که اینجا آوردیم، که حالا من اینجا در واقع 6 تا رو در حالت مختلف که خواستم از هر حالتی وجود داشته باشه برای شما ردیف کردم. این باز میگم میتونه 1 میلیون ردیف باشه و فرق نداره. فرمولی که درست بنویسیم به همشون با یک کلیک اعمال میشه. اینجا میخوایم ما بگه سالمه یا بیمار فرد. دستوری تو در تو هم همونطوری که قبلا دیدین سخت نیست، فقط اینکه بدونید میخواین چیکار کنید، تو ذهنتون تمرکز داشته باشین، خیلی راحت میتونید بنویسید. ما اول میخوایم یه ایف کلی بزنیم دیگه. پس تو این خونه کلیک میکنم تو فرمولا بار، دارم مساویه ایف پرانتز باز. فقط تو دستور تو در توی داره حواستون به این پرانتزا باشه که خود اکسل هم معمولا با رنگ قرمز و اینا وقتی تایپ میکنیم متوجه میشیم، کمکتون میکنه که کجا پرانتزا باید ببندیم. و این پایین هم که خب تو راهنماییش داره میگه که شما الان توی کدوم دستور و تو کدوم بخشون هستین، که الان فعلا توی ایف هست. میخوایم ببینیم که دو حالت مختلف رو همزمان توی این ایف برای ما بسنجه، هم مرد بودن و هم زن بودن. پس اون بخش مرد یا زن بودنش با شرط حالا هموگلوبینش، اون بخش میشه توی اور ما. اول پس ما یه اور میزنیم که قراره این دوتا رو در خودش داشته باشه. دوباره میزنیم اور پرانتز رو با میکنیم. خب حالا میبینید خود راهنما داره میگه شما الان توی اور هستید توی لاجیکال اولش. حالا تو لاجیکال اول میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بریم منحصرا به آقا بودنش برسیم. پس ما اینجا یه دونه اند میزنیم. اوکی اند. خب حالا میگه که داخل بخش لاجیکال اول شرط اول اند هستیم. میگیم اگر که این جنسیت مساوی بود با مرد. حالا من اینجا دارم تایپ میکنم، میتونستم همون خونه رو انتخاب کنم که مرد بودن رو از اونجا بگیره، ولی چون دیگه اینجا شلوغ میشه بعد تایپ میکنم که بهتر ببینیدش. و لاجیکال دوم میگیم اگر که هموگلوبینش برای آقایون سالم بودن بالای 14 بود دیگه، بزرگتر مساوی از 14 بود، این هم شرط دوم، ویرگول رو میزنیم. و از اون طرف هم باز برای اینکه سالم باشه تا 18 مجاز دیگه، یعنی باز دوباره همون میگیم هموگلوبین مثلی کوچکتر مساوی 18 باشه، این هم اوکی. اما هست اینکه من پرانتز رو ببندم میگه چی؟ میبینید دوباره میگه برگشتین توی اور.
حالا اگه من یه ویرگول رو بزنم میگه حالا رفتیم توی لاجیکال، یعنی شرط دوم اور. شرط دوم برای خانوما میخوایم انجام بدیم. پس دوباره یه اند اینجا اضافه میکنم، پرانتز باز، حالا توی اند دوم قرار گرفت. حالا میگیم اگر که این خونه جنسیت، حواستون باشه ما داریم همه رو برای اولیه میزنیم، بعدا کپی پیست میکنیم برای پایینیا، فعلا کاری با پایینی نداریم. پس همون جنسیتی که از بالا انتخاب کردیم و دوباره میزنیم مساوی بود اگر با مرد، ببخشید با زن. خب شرط دومش میگیم اگه هموگلوبینش بالای 12 بود، بزرگتر مساوی 12 بود ویرگول، و یا اینکه چی کمتر از 16 دیگه. دوباره انتخاب میکنیم هموگلوبینش کوچکتر مساوی 16 بود، پرانتز رو میبندیم. عملا ما برگشتیم دوباره به اور، چون دیگه شرط دیگه برای اور نداریم. میبینید الان تو اکسل خودش جلوی اور پرانتز قرمز کرده، یعنی الان پرانتز اینو ببندیم. اینه که ببندیم دیگه دوباره برگشتیم تو ایف، شرط دیگه هم برای ایف دوباره نداریم دیگه. پس اینم دوباره میبندیم، کلا این برای ما اعمال میشه. این پیام اروری که داد دقیقا به خاطر این بود که میگم وقتی فرمولا مخصوصا طولانی میشه به طور صحفی ممکنه یه قسمت یادمون بره، ولی همیشه این راهنما کمکمون میکنه. میگه شما هنوز حالا که برگشتین به ایف توی بخش اولش هستیم. خب ایف باید حداقل 3 تا بخش داشته باشه دیگه. میگیم که اگر که این اتفاقی که الان برش نوشیم افتاد چه کار میکنه. خب من یادم رفته بود ویرگول رو میزنم، الان میبینید اومد بخش دومش. خب اگر که ترو بود ما میخوایم تایپ کنه سالم دیگه، کوتیشن سالم، کوتیشن ویرگول رو میبندیم. خب کوتیشن دوباره با میکنم، در غیر این صورت میگه بیمار، کوتیشن رو میبندم. این سری میبینید برای ما اعمال کرد. و شما اگه دقت کنید میبینید دیگه چون هموگلوبین این آقا زیر در واقع حد مجاز بود، این به عنوان بیمار حساب کرد. حالا اگر که من مثلا اینو میگم این فرمولشون دیگه اوکی دیگه تا پایین بکشم، حالا شما نتیجه رو میبینید. ببینید این خانم هم چون باز هموگلوبینش بیشتر از حد مجازه بیمار شناساییش کردش. همینطور این خانم برای اینکه هموگلوبینش توی حد مجاز هستش سالم در واقع شناسی کرد و میبینید همه رو درست برای شما انجام میده. پس فرموله تو در طولانی، حالا اینکه خیلی طولانی نبود، از این هم اگر بزرگتر بود با همین راهنما و میگم تمرکز روی کاری که انجام میدید خیلی راحت میتونید اینا رو انجام بدید. حتی اگه سختتون بود میتونید فرموله که مثل این هستن 2-3 بخشش کنید، مثلا توی سلول برای خودتون یه بخشش رو بنویسید، تو این یکم یه بخش دیگه و در نهایت فرمول اصلی رو روی اون سلول انجام بدید. که حالا معمولا این کار رو نمی‌کنم مگه اینکه در ابتدای کار باشین براتون یکم سخت باشه. همونطور که خدمتتون عرض کردم حتما اینا رو تمرین کنید برای خودتون. این جدولان که تو آموزش قبلی نشون دادم که تو قسمت فرمت سلز حالت متنی خیلی راحت به سلیقه خودتون هر جوری دوست دارید میتونید جدول رو درست کنید. هم تمرین جدول میشه براتون، هم فرمولا رو بنویسید تا ان شاءالله توی آموزش بعدی فرمولای مهمتری رو خدمتتون آموزش بدم.